مگر نگفتم وقتی که در لایف من میایی کسی را درخواستش بچهای آتای دخترای آتای، ولی من خودت خوب میفهمی که من کسم دمی لایف های 4 نفری و 5 نفری و 6 نفری زیاد خوشایند نیست برای من. وقتی که تو میاری من مجبور مکلف میشم که باز اینا قصه کنم صحبت کنم، اگر نکنم مردم میگه موزه چقدر پررو شده که با بچهای آتیخ گپ نمیزنم. من از دیست از اینا برادر در لایفش گوشه در گوشه میگردم که مرا چی نکنه. تو برادر چق همین پیش از لایف گفتم نگفتم که کس رو بالا نیار تا که در لایف ما هستی. ببخشید آقا مزه دیگه تکرار نمیشه. شیر مزار خنده نگو بیشی کمی درخواست دادم رو رد بیتی نگر درخواستشم. خودت خوب خبر داره که برادر جان عزیز من چی بگویم هیچ گپ نمی‌کنم. نه کو سیاست نکو دیگه الهی ما کو نه سیاست کدا کشنش از دیگه نه کو چرا جیغ میزنی تو قرار به تو سعی کو سر وضع سعی کو تو سر وضع نال مرم جور میکنم. ما چی گفته بودم؟ خب برو بابا. ما چی خبر دارم که تو مستقیم در لایف ما میایی؟ یک رقم لایف میایی؟ تو گفتی که ما دیگر رقم میاییم. گفتی نگفتی؟ نکنن بچه خنده داره. یعنی بچه زیر لایف کلشان خنده میکنه. من نمیفهم چرا خنده میکنه. از بس تو چرا اصابت تو خراب است؟ من دیت رقم خرابه که تو گاوی مرا گفت. یویس چرا اصابت خراب است؟ گاوی مرا گفت. بد اخلاق هستی به خدا. چرا گاوی مرا گفت؟ علاقت میتون برو پیاده. چرا گاوی گوش نمیکنی؟ تو خودت گوش نمیکنی. همونجا نگفتم که کسی دیگر تا زمانی با ما لایف هستی کسی دیگر بالا نیار. تو بابا کدوم جنگ زنجیوری میگه تو بابا. دلی طاقت نمیکنه نه؟ چی کنم دیگه بیارم های جمعه نامر دیشب زیاد ممکن بود. فردا ساعت 8 بجه آقای خالقی از ایران یک هنرمندی دومی دو سرخوش دیگه برای تینیر بگم دومی دو سرخوش هسته. خب ساعت 8 بجه شب تو هم بیا یک هنرمند دیگه هم هست آقای خالقی هسته از ایران بیا یک هنرنوازی برای 20 دقیقه خودش گفته ما میخوایم در لایف فقط برای 20 دقیقه بخوایم چی کنم بخوانم. اگر میتونی فردا ساعت میتونی ساعت 8 تا 8 اونجا با وقت اونجا در وقت اینجا ساعت 8 اینجا با ترکیه ساعت 2 اینجا ساعت 10 میشه. اینجا ساعت 10 میشه. ده شب فردا میتونی بیای در لایف همون فقط بالا باشی. میایم باز. شیر مد خنده نکنین بچه چه خنده دارین خوش آمدین سفر لایک کردن آقام دارن نمیری زهرا شیر چی میگی تو بخدا خود سایست دیگه. فردا باید در لایف اعصابت خراب است به خدا. اعصابم باید دعوت نامه روان کنه. اینا بچه‌ها میگه بگو باید دعوت نامه روان کنه برات میگی تو نرو. دعوت نامه روان میکنم بخیرم. روان میکنی اینا دعوت نامه در حقیقت روان شده دوستای نازنین شما خبر ندارین. دعوت نامه روان شده. موزه میگه قزود میگه کارت روان میگه قزود اعصاب خرابی نکو میگه میگه اعصاب خرابی نکو اعصاب خرابی میکنی دیگه. ما اینجا خودم میبینم این تو سابقت خراب است. حق به جانب کی است؟ ما امیر پیش از اون که بیاره گفتم تا در زمانی که در لایف ما هستی نفر دیگر درخواست ندی او تر درخواست اگه بگیریم 6 7 نفر در ما درخواست من رد کردم. این تق بچه آجی تق جمیل تق دیگه شی او بیادر مردم درخواست زیاد میآید ولی تو نمیخوای که کلی بالا بیاری. تا خدایا اوکی اعصابک تق خراب نکن زود پیر میشی اعصابک دلت باز بگیر خدا نکوی هرس نخور زود اعصابت خراب نشه. حرف گوش کن نیستی. خدایا این نرگس آمد از خود آزادی داری موزه چی میگه به خدا ما آزادی دارم موزه که باشه که بیا آزادی من میگه یعنی کی باشه نه منظورم کسی هیچ کسی آزادی من گرفته نمیتونه چی موزه چی مگر ما آزادیش رو مگر ما گفتم که از ما وقتی که میایی کسی دیگر اگر میخوای با اونا لایف بری اینا برو قشنگ پایین برو تا فردا که از اونا لایف ما در لایف شخصیش کار ندارم ولی با ما لایف ما پیش از پیش گفتم چون ما علاقه 4 نفر و 5 نفر ندارم واقعیتش حقیقت بگویم. اوکی اونجای ما بچه های ما بود ما گفتم بالا بیارم مال چیز بچه ها میگه طلاق بده طلاقت به تو موزه بچه های تو بود چرا امرایش جنگ کردی؟ برای جنگ بالا آوردی؟ نه دیگه بیادبی کردن ما هیچ وقت وقتی که امرایش جنگی بودی چرا بالا آوردی؟
شعار بالا آوردم دیگه. من در دل خود نمیگیرم، در دل خود چیزایی بعد نمیگیرم. من هیچ وقت با هیچ کس چیز ندارم. جنگا هنوز مانده، می منتظر باشید. یکیش میگه طلاقت بیت موزه. طلاق بده.